عجب صبری خدا دارد. اگر من جای او بودم، همان یک لحظه اول که اول ظلم را می دیدم از مخلوق بی وجدان، جهان را با هم از زیبایی و زشتی بر روی یکدیگر ویرانه می کردم. عجب صبری خدا دارد. اگر من جای او بودم که در همسایه صدها گرسنه چند بزم گرم عیش و نوش می دیدم، نخستین نره مستانه را خاموش آندم بر لبی پیمانه می کردم. عجب صبری خدا دارد. اگر من جای او بودم که می دیدم یکی عریان و لرزان، دیگری پوشیده از صد جامه رنگین، زمین و آسمان را واژگون مستانه می کردم. عجب صبری خدا دارد. اگر من جای او بودم، نه طاعت می پذیرفتم، نه گوش از بحر استغفار این بیدادگرها تیز کرده، پاره پاره در کف زاهد نمایان سپهی 100 دانه می کردم. عجب صبری خدا دارد. اگر من جای او بودم، برای خاطر تنها یک مجنون صحراگرد بیسامان، هزاران لیلی نازآفرین را کو به کو آواره و دیوانه می کردم. عجب صبری خدا دارد. اگر من جای او بودم، به گرد شمع سوزان دل عشاق سرگردان، سراپای وجودی بی وفا معشوق را پروانه می کردم. عجب صبری خدا دارد. اگر من جای او بودم، به عرش کبریایی با هم از صبر خدایی، تا که می دیدم عزیزی نابجای ناز بر یک ناروا گردیده خواری می فروشد، گردش این چرخ را وارونه بی صبرانه می کردم. عجب صبر خدا دارد. اگر من جای او بودم که می دیدم مشوش عارف و عامی ز برق فتنه این علم عالمسوز مردم کش، به جز اندیشه عشق و وفا معدوم هر فکری در این دنیای پر افسانه می کردم. عجب صبر خدا دارد. چرا من جای او باشم؟ همین بهتر که او خود جای خود بنشسته و تاب و تماشای تمام زشتکاری های این مخلوق را دارد. وگرنه من به جای او چو بودم، یک نفس کی عادلانه سازش با جاهل و فرزانه می کردم. عجب صبر خدا دارد. عجب صبر خدا دارد.